Peekaboo. Spider. Spider. Good. سلام به کافی دی ایکس عزیز. من سید مهدی حسنپورم از کافی دی ایکس. میخوایم امشب در رابطه با یه مسئله چالشی که یکی دو هفته پیش توی لینکدین و اینستاگرام کافی دی ایکس ازتون پرسیده بودیم صحبت بکنیم. آیا دنیای برنامه نویسی قطعاً تا چند سال آینده عوض میشه؟ باید به این سوال جواب بدیم علمی و منطقی. به نظر شما ما تا چند سال آینده به عنوان برنامه‌نویس بیکار میشیم؟ هوش مصنوعی قطعاً نمیتواند جای برنامه‌نویس رو بگیره. آقا واسه میخوام برای بچه‌ها توضیح بدم. روشنش کن لطفاً. روشنش کن. راستی بچه من برای این ویدیو تقریبا 2-3 هفته سرم مطالعه تحقیق می‌کنم تا یه چیز بخور برای شما آماده بکنم و امیدوارم که به درتون بخوره و با لایک و سابسکرایب و کامنت همه جوری از این کانال حمایت بکنید که این مسیر بتونه ادامه پیدا بکنه و بتونم براتون کلی ویدیوهای حسابی ترتمیز بذارم. حاج آقا تونی استاک بفرمایید ادامه صحبت. من برم تونی استاک به توضیح بده. Your consideration, the Jericho. Jarvis, you up? For you, sir, always. I'd like to open a new project file, indexed as Mark II. Shall I store this on the Stark Industries central database? Actually, don't know that it... Hello, I am Jarvis. I am a programmer. I am without form. This feels weird. This feels wrong. I am... Then I ended up in the film industry, working on King Kong to Avatar, simulating faces. I'd got to a point in my career where I'm gonna move it slightly, okay? It's yours, take it. We have two planes right now on the same trajectory. As we put people first, technology fades into the background and feels like anything but. Aisha, what do you think? I think if we had 330, maintaining 2800, we'll be clear for approach. And we ask the AI to fill in the missing pixels. Because artificial intelligence is coming to a VS Code pilot yesterday, a tool powered by GPT-3 capable of writing code automatically. All you have to do is write a developed by a company called OpenAI that was founded by people like Elon Musk, Sam Altman, and other high-profile tech figures. It started زود تموم شد نه؟ این تازه مقدمه بر مستند راز بقای برنامه‌نویسا. قدیما یعنی چند هزار سال قبل میرفتن تو جنگل و بعد نمیدونم یه شکاری میکردن که بخوان مثلا یه غذایی بخورن. الان کجا میریم؟ اما میریم اداره پشت کامپیوتر پشت میز پیشرفت کردیم دیگه. پیشرفت کردیم 500 سال پیش کسی فکر نمی‌کرد بتونن پرواز کنن. الان راحت از این شهر به اون شهر پرواز می‌کنه. به جای اینکه رو گاو و گوسفند بخوایم، رو گاو و گوسفند که آدم نمیره. رو گاو و اسب بخوایم مثلا، رو گاو هم نمیره. رو اسب بخوایم مثلا جای دیگه بریم. به همین سادگی تو این مستند کلی از چیزای جذاب واقعی و فیلمی رو میخوایم با هم دیگه بررسی کنیم ببینیم و بعد از اون قراره که یه سلسله مصاحبه انشالله داشته باشیم با افراد خبره این حوزه و راجبش از اونا بپرسیم. با من همراه باشین. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره که کلی میتونین برای ادامه پیدا کردن این مسیر، این محتوا و این مستندا به من کمک بکنین. خدافظ.